تیتر اول امشب: امارات متحده عربی تحریم‌هایش را علیه اسرائیل لغو کرد. دوشنبه اولین پرواز مسافری خطوط هوایی ال آل از تل‌آویو به ابوظبی می‌رود. نماینده ایران در سازمان ملل میگوید اقتدار شورای امنیت در خطر است. جدال آمریکا با مخالفان بازگشت تحریم تسلیحاتی ایران. و رقص و پایکوبی در فستیوال ناتینگ هیل امسال پشت وبکم و در خانه به جای کوچه و خیابان‌های لندن. به تیتر اول خوش آمدید. سلام بر شما. امارات متحده عربی محدودیت‌های تجاری با اسرائیل رو لغو کرده. دوشنبه ساعت 10 صبح به وقت محلی اولین پرواز مسافری مستقیم از تل‌آویو راهی ابوظبی خواهد شد. در این پرواز هیئتی از مقامات اسرائیلی و آمریکایی از جمله جارد کوشنر داماد و مشاور رئیس جمهوری آمریکا به امارات میرن. برایان هوک مسئول پیشین امور مربوط به ایران در وزارت خارجه آمریکا و رابرت اوبرایان مشاور امنیت ملی رئیس جمهوری آمریکا هم در همین پرواز راهی امارات خواهند شد. در طول نیم ساعت آینده گروهی از خبرنگاران و کارشناسان ما رو همراهی میکنند. پیش از همه بریم سراغ بابک اسحاقی خبرنگارمون در تل‌آویو اسرائیل. بابک، چقدر در اسرائیل این آمادگی الان وجود داره برای بازگشایی روابط دیپلماتیک و رفتن اولین پرواز خطوط هوایی ال آل به ابوظبی؟ بله، در رسانه‌های امروز اسرائیل این روز، یعنی این تصمیم امارات و همچنین دوشنبه صبح که قرار اولین پرواز ال آل شرکت هواپیمایی ملی اسرائیل با آرم ستاره داوود اسرائیل بر زمین ابوظبی بشینه، با احساسات و خرسندی بسیاری روبرو شده و این روز را یک روز تاریخی می‌دونن و اون را با قرارداد صلحی که با مصر در 40 سال پیش امضا شد برابر میدونن و تفاوت در این هستش که در اسرائیل ارزیابی میشه که صلح با امارات صلحی گرمتر هستش و روابط دیپلماتیک، اقتصادی و گردشگری بسیار بالاتر از مصر خواهد بود. رهبر امارات متحده عربی خلیفه بن زاید امروز دستور لغو تحریم‌های اقتصادی اسرائیل را صادر کرد و دستوری را امضا کرد که امکان امضای توافقنامه‌های تجاری و اقتصادی با شرکت‌های متعلق به اسرائیل را فراهم میکنه. این دستور در واقع قانونی را باطل کرد که در سال 1972 تصویب شد، 48 سال پیش، و در واقع روابط اقتصادی کشورهای عربی با شرکت‌های اسرائیلی را در آن روز ممنوع کرد. ولی اکنون شرکت‌ها و افراد در امارات میتونن با نهادهای اسرائیلی قرارداد امضا کنند و انواع و اقسام کالاها و محصولات اسرائیلی را وارد کنند. بدون شک امروز در اسرائیل روز بزرگی به حساب میاد. ممنونم از تو بابک اسحاقی خبرنگارمون در تل‌آویو اسرائیل. 32 سال از اعدام‌های دست جمعی تابستان 1367 در ایران میگذره و مقامات جمهوری اسلامی همچنان از اعلام رسمی آنچه در اون سال گذشت سر باز میزنند. خانواده‌های هزاران زندانی اعدام شده امسال هم مراسمی در خاوران برگزار کردند. اینجا گورستان خاوران، جایی که تعداد زیادی از اعدامی‌های سال 67 در گورستان‌های دست جمعی دفن شدند. اعدام‌هایی که با فرمان مستقیم روح الله خمینی و تشکیل هیئتی با نام هیئت مرگ انجام شد. روح الله خمینی در فتوای معروفی در تابستان 67 گفته بود کسانی که در زندان‌های سراسر کشور بر سر موضع نفاق خود پافشاری می‌کنند محکوم به اعدامند. و تشخیص این که چه کسانی بر موضع خودشون پافشاری میکنن هم گذاشت به عهده نیری حاکم شهر، اشراقی دادستان تهران و مصطفی پور محمدی نماینده وقت وزارت اطلاعات. منظور از پافشاری بر نفاق هم این بود که اگر زندانیان حاضر نباشن عقاید سیاسیشون رو کنار بذارن و یا به اصطلاح توبه کنن، اعدام خواهند شد. در همین دوره بود که پروژه موسوم به توابسازی به راه افتاد و زندانیان رو برای کاهش احکامشون به توبه و اقدام علیه یکدیگر وامی داشتن. یکی از تاریک‌ترین دوران جمهوری اسلامی. مرگ بر آمریکا، مرگ بر شوروی، مرگ بر منافق، مرگ بر حزب نجس ستوده، اکثریت اقلیت امتی، انجمن حجتی با پیکار لعنتی، مرگ بر بنی صدر و بازرگان، کل ملی گرایان، عامل بمبگذاران، به ویژه منافقین زندان، ضد اسلام، ضد قرآن.
این بخشی از صدای شماری از زندانیانی بود که در همین سیاست توابسازی علیه همبندانشون شعار میدادن، کاری که البته بسیاری هم در نهایت حاضر نشدن بهش تن در بدن. در جریان این اعدام‌ها زندانیانی از طیف‌های مختلف سیاسی در حال سپری کردن محکومیتشون بودند که به ناگاه اعدام شدند. بر اساس آمار غیررسمی حدود 5000 نفر از زندانیان اعم از مجاهد و چپ در این تابستان به دار آویخته شدند. ایرج مصداقی، تحلیلگر سیاسی از استکهلم سوئد با ماست. آقای مصداقی، برای سالها دادخواهی این کسانی که خانواده‌هایی که در واقع عزیزانشون رو در این سالهای 60 از دست دادن تقریبا غیر ممکن می اومد در دستگاه قضایی ایران، حالا به نظر میاد که یک نور امیدی در واقع باز شده توسط دادگاه‌های دیگری در اروپا. بله همینطور هست. دستگیری حمید نوری برای اولین بار این دریچه رو باز کرده و این امر بر اساس صلاحیت جهانی صورت گرفته. در واقع ما از این طریق تونستیم حمید نوری رو دستگیر کنیم با توجه به اینکه جنایت علیه بشریت مشمول مرور زمان نمیشه و دولت سوئد یکی از کشورهایی است که به در واقع این صلاحیت جهانی رو پذیرفته و بنابراین اونچه که در 32 سال پیش در ایران اتفاق افتاده مثل این میمونه که همین امروز در سوئد اتفاق افتاده و آقای حمید نوری، کسی که در جریان کشتار 67 نقش مستقیمی داشت و به عنوان دادیار یا نماینده دادستان در زندان در جریان کشتارها فعال بود، امروز میبایستی در مقابل عدالت پاسخگوی اعمالش باشه. ولی نگران این نیستید که حالا فارغ از اینکه نتیجه این دادگاه چه باشه، این خطر وجود داره کسان دیگری که در واقع درگیر این پرونده بودن، درگیر این کشتارها بودن، به خاطر این دادگاه و از ترس اون دیگه پاشون از ایران بیرون نذارن؟ خب همیشه وقتی اولین بار که اقدام بکنیم بقیه سوژه ها در واقع این بیم رو دارن که اگر چنانچه از کشور خارج بشن سرنوشت مشابهی پیدا کنن، ولی بایستی توجه داشته باشیم که این اراده دادخواهانه که به این شکل خودش رو نشون میده. دستگیری حمید نوری آغاز یک پروسه دادرسی و دادخواهیه، قطعا آخرین نفر نخواهد بود و ما با کلید زدن صلاحیت جهانی و دولت سوئد با دستگیری حمید نوری یک چیزی رو در حقوق بین الملل ورق زدن. قطعاً امروز شرایط با روز قبل از دستگیری حمید نوری متفاوته. به همین دلیل میبینیم که دولت آلمان 3 پرونده بعد از اون برای جنایتکاران سوری در ماه فوریه و در ماه‌های بعد باز میکنه. ما امیدواریم که دادگاه حمید نوری که در سال آینده میلادی برگزار خواهد شد تلیعه‌ای باشه برای دادگاه‌های دیگه، برای رسیدگی به جنایت علیه بشریت و پیامی باشه برای مقامات جمهوری اسلامی و برای جنایتکاران علیه بشریت و بدونن که امروز یا فردا از دادخواهی نخواهند رست و این شطوری است که در خونه همه اونها خواهد خوابید. ممنونم از شما ایرج مصداقی، تحلیلگر سیاسی از استکهلم سوئد با ما. نماینده ایران در سازمان ملل مجید تخت‌روانچی میگه آمریکا عمدن قطعنامه 2231 درباره برجام رو غلط تفسیر میکنه و اعضای شورای امنیت رو تهدید کرده. تخت‌روانچی میگه اقتدار شورای امنیت در خطره. نزدیک به 6 هفته دیگه مهلت تحریم تسلیحاتی ایران تموم میشه. آرام حسامی، استاد علوم سیاسی کالج مونتگومری از واشنگتن با ماست. آقای حسامی، سوال بزرگی که برای خیلی ها مطرحه این هست که روح قطعنامه‌ای که در واقع ایالات متحده در تلاش است تا به اون دست پیدا بکنه چقدر متفاوت هست با خود متن قانون. یعنی به نظر میاد که ممکنه از نظر تئوری روی کاغذ ایالات متحده موفق بشه این تحریم ها رو برگردونه، ولی چقدر همراهی بین المللی خواهد داشت؟ بله این پرسش خوبی. ببینید دست کشورهای لااقل اون 15 کشوری که عضو شورای امنیت هستن تقریبا دستشون باز و معلوم شده. هیچ کسی به جز آمریکا و دومینیکن ریپابلیک این رو حمایت نمیکنه. ولی اشاره به روح قانون کردید. ببینید وقتی که 2231 نوشته شد در حقیقت برای اینکه یک تبصره بازدارنده‌ای برای ایران بذارن، چون همش فکر کردن ایران ممکنه خارج بشه، این رو یک جوری یک طرفه نوشتن. هیچ کسی باورش نمیشه یا فکر نمیکرد اون موقع که آمریکا مخصوصا مذاکره کننده اصلی خارج بشه.
بحث این است که آیا با خارج شدن از برجام 2231 هنوز این اجازه رو به آمریکا میده که در واقع قطعنامه بیاره و آیا این قطعنامه رأی میاره؟ همونجور که میدونید تمام کشورها تقریبا به جز همون دو کشوری که گفتم مخالف اینن. بنابراین این از نظر روح قانون یک تعهداتی، همون برجام اولم قرار این بود که ایران حرکات اضافه منطقه‌ای رو کم کنه، ممکنه در حقیقت این مندرج نشده باشه، ولی تعهداتی هم بود که ادمنستریشن آقای اوباما هم یک تعهداتی دادن راجع به مسائل اقتصادی. بنابراین روح این بیشتر در حقیقت کنترل میکنه تا متن قانون. ولی متن قانون هستش که در نهایت قابل اجرا هست دیگه. میخوام اینو ازتون بپرسم، هرچند همه کشورهای دیگه اکثریتشون حالا به جز همون جمهوری دومینیکن در شورای امنیت مخالف این داستان هستند، ولی اگر متن این قانون در واقع به تصویب برسه یک عمل انجام شده هست دیگه. اینطور نیست کشورهای دیگر به خصوص اعضای دائم مثل بریتانیا، مثل روسیه، مثل چین چقدر میتونن آن موقع در مقابل این قطعنامه مقاومت بکنن؟ به نظر میاد که ارتباطمون با آقای آرام اسامی استاد علوم سیاسی کالج مونتگومری از واشنگتن دی سی قطع شده. عذرخواهی میکنم. بریم به خبر بعدی. هفته پیش موج افشای آزارها و تجاوز جنسی در ایران تبدیل به سونامی شد که هنوز هم ادامه داره. حتما امروز هم در خبرها اتهام‌های جدید و تکذیب‌ها و واکنش‌ها رو دیدید. پرداختن به تک تک اونها در این برنامه ممکن نیست، اما این موجی که شروع شده برای خیلی از مردان و البته زنان تلنگری بوده. حالا خیلی ها دارن به رفتارهای جنسیشون با دقت بیشتری نگاه میکنن و بحث رضایت و اینکه نه یعنی نه به شدت داغ شده. امشب در زیر ذره‌بین میبینیم که چرا نه یعنی نه. چند سال پیش اینجا در بریتانیا یه ویدیو منتشر شده بود که پیشنهاد رابطه جنسی رو به تعارف چای تشبیه کرده بود. خیلی ساده، اگر از کسی بپرسید یک فنجون چای میخواد و طرف مقابل بگه نه، نه رو نه تلقی کنید و برای چای درست نکنید. اگر مجبورش کنید به زور چای بخوره، عمل شما تجاوز محسوب میشه. حتی اگر دعوت چای رو قبول کرده و به خونه شما هم اومده ولی به هر دلیلی منصرف شده، باز هم نباید مجبورش کنید که چای بخوره. طبیعیه که اگر کسی هوشیار نباشه یا ظرفیت تصمیم گیری نداشته باشه، شما نباید بهش چای بخورونید وگرنه این هم نوعی تجاوزه. اگر هم کسی مثلا شنبه با شما چای خورده، معنیش این نیستش که همیشه دوست داره با شما چای بخوره. اون ویدیو البته برای فرهنگ بریتانیا ساخته شده بود که تعارفی نیستن. میدونم که تو ایران وقتی میگه چای نمیخواد، خیلی ها روی حساب تعارف بهش اصرار میکنن، ولی این یه مورد تعارف بردار نیست. راحت و محکم نه بگیم و راحت نه رو بپذیریم. نه یعنی نه. باید بدونیم که مالک اول و آخر تنمون خودمونیم و نه هیچ کس دیگه. اگر فرض کنیم تجاوز در مرکز این دایره اتفاق افتاده، قبل از اون رفتارهای بسیاری هستند که آزار و تعرض محسوب میشن که اگر جلوشون گرفته نشه میتونه منجر به تجاوز بشه. تعرض جنسی انواع مختلفی داره: فیزیکی، دیداری و کلامی. تعرض فیزیکی رو میشه توی مرکز این دایره گذاشت. لمس ناخواسته، دستاندازی یا دستمالی یا حتی خیره شدن توی این دایره قرار میگیرن. تعرض دیداری رو در دایره دوم قرار میدیم. تعرض دیداری مثلا این که برای کسی بدون اینکه بخواد عکس‌ها یا پیام‌های جنسی ارسال کنید. و بعد تعرض جنسی کلامی، کسی حرفای ناخوشایند در مورد پوشش یا تن شما بزنه یا بدون مناسبت حتی از زندگی جنسی شما پرسجو کنه یا دربارش حرف بزنه. این هم نوعی تعرض جنسی کلامیه. اینجا در قوانین بریتانیا در محیط کاری، حتی اگر شما برای کسی مثلا جوک جنسی تعریف کنید و کس دیگری از این حرفها ناراحت بشه، یعنی در واقع محیط ناخوشایندی به وجود بیارید، اون فرد سوم هم میتونه به امور اداری گزارش بده. در واقع تحمل و سکوت در برابر چنین رفتارهایی میتونه محیطی به وجود بیاره که گذشتن از مرزهای این دایره رو فراهم کنه. چه چیزی باعث میشه که زنی که مورد تعرض و آزار و اذیت قرار گرفته، سالهای سال تحقیر و توهین و تنفر از خودش رو با خودش به دوش بکشه و دم بر نیاره و جایی شکایت نکنه؟ چه چیزی باعث میشه؟ فکر نمی‌کنین ریشه در این اصل همیشگی داره که در گوش همه ما زنها از اول تا الان زمزمه کردن که هیس، ساکت، آرام،
دختر فریاد نمیزنه، دختر داد نمیزنه. در قوانین ایران تعریف و تعیین مجازات تجاوز، تعرض و آزار جنسی در مورد بزرگسالان و کودکان فاصله زیادی با استانداردهای بین‌المللی داره. مثلا اگر در جایی از قانون مجازات اسلامی به سراغ تجاوز و آزار جنسی رفته، اون رو به عنوان یکی از شکل‌های زنا آورده. به کودکان افراد زیر سن قانونی که میرسه نیاز به تغییر نگرش قانونگذاران خودش رو حتی جدی‌تر نشون میده. من کشته شدم. وقتی 8 سالم بود کشته شدم. اما هیچ کس دنبال قاتل من نگشت. هیچ کس. همه زندگی من پر از شک بود، ترس و نفرت بود. نفرت از همه مردم بدم. سوء استفاده جنسی رو میشه در روابط قدرت بهتر فهمید. وقتی موقعیت‌ها برابر نیست، وقتی یکی زیر دسته و دیگری دست بالا رو داره، مثلا رئیس شما، معلم، یک سلبریتی با نفوذ یا حتی پلیس، اگر جلوی فرد دارای قدرت گرفته نشه میتونه از این مرزها رد بشه و فکر کنه که مالک تن شماست. موضوع فقط تعرض و تجاوز هم نیست. وقتی رئیس شما ازتون درخواست رابطه جنسی میکنه و در ازاش بهتون قول ارتقای مقام، شهرت یا پاداش میده، یا اگه به خواستش تن ندید با تنبیه و اخراج مواجه میشید، این هم نوعی سوء استفاده جنسیه. مسئله آموزش و قانون که هر دو به فرهنگسازی هم کمک میکنه خیلی مهمه. یک تحقیق توی نایروبی تو کنیا نشون میده که در مناطقی که کلاس‌های آموزشی برگزار شده، آمار تجاوز تا 50% کم شده. در مواردی که تعرضی در جریان بوده، پسرها تا 74% موارد در حمایت از دخترها جلوی فرد متجاوز ایستادن. در نتیجه همین نوع برنامه‌های آموزشی، پسرانی که اعتقاد داشتن پوشیدن دامن کوتاه یا حتی تنها بودن در شب یا قرار گذاشتن توی رستوران‌های گرون آزار جنسی رو توجیه میکنه، تنها بعد از 6 جلسه دیدگاهشون به سمت حمایت از دختران تغییر کرده بود. آموزش جالب دیگه برگزاری کلاس‌های دفاع شخصی برای دختران در نایروبی بود. به حدود 25% از این دخترها سال قبل از کلاس‌های دفاع شخصی تعرض شده بود. 90% از این تعرض‌ها از طرف کسانی بود که آشنا بودند. بعد از کلاس‌های دفاع شخصی آمار به حدود 9% کاهش پیدا کرده بود. قوانین خیلی کشورها در مورد خشونت جنسی رفته رفته اصلاح شده. در جامعه‌ای که هنوز به لحاظ فرهنگی و قانونی مردسالاره، سکوت نکردن، مشورت کردن، قدرت نگفتن و مراجعه به مراجع قضایی همونقدر مهمه که جنبش‌ها و کنش‌های اجتماعی. جنبش‌هایی که به ما فرصت میدن روایت قربانیان رو از زبان خودشون با هم و در فضاهای عمومی بشنویم. میدونم که این موضوع پیچیده است و هزار لایه، ولی این جریان‌های اخیر هرچند تلخ ولی فرصتی برای یاد گرفتن و آینده‌ای روشن‌تر برای همه ما فراهم کرده. قبل از زیر ذره‌بین با آرام حسابی صحبت می‌کردیم، استاد علوم سیاسی در کالج مونتگومری در واشنگتن دی سی، در رابطه با بحث بازگشت تحریم‌های تسلیحاتی ایران در شورای امنیت. ارتباطمون قطع شده بود، الان دوباره برقرار شده. آقای حسامی، ازتون عذرخواهی می‌کنم. داشتم اینو ازتون می‌پرسیدم که حرف اینو داشتیم می‌زدیم که روح قانون با متن قانون ممکنه فرق بکنه در رابطه با همین بازگشت تحریم‌ها، اما حتی اگر متن قانون هم در واقع این رو ابلاغ بکنه به اعضای شورای امنیت که تحریم‌های تسلیحاتی ایران بازگشته، آیا اعضای دائم به خصوص راه گریزی دارن یا مجبورن که اعمال بکنن این تحریم‌ها رو؟ ببینید 30 روز مهلت دارن و آمریکا گفته 20 سپتامبر این کارو میکنه. یک راهش است که این پیگیری قانونی کنن در دادگاه بین‌المللی برای تعبیر به قول شما جسم یا متن یا روح قانون، که ببینن آیا کسی که از برجام خارج شده میتونه در واقع برگرده به این تحریم‌ها به طریق یک طرفه. اما کاری اون پرسشی که مطرح میکنید به نظر من خیلی کلیدیه، یعنی آیا موضع 5 به علاوه 1 منهای 1 یعنی کشورهای دیگه
که مخصوصا تجارت یا معامله با ایران میکنن، اونها رو توی این پس میذاره و این باز برمیگرده به اینکه آیا اگر تن بدن به این تحریم‌ها بر علیه ایران، آیا قوانین بین المللی، شورای امنیت و بعد JCPOA برجام رو ضعیف میکنن یا نه؟ یعنی در حقیقت آیا اینجا یک نکته مهمتری بایستی در حقیقت مد نظر باشه که آیا با برگشتن تحریم‌ها و رأی دادن یا همراه شدن با آمریکا، آیا این سازمان‌های بین المللی ضعیف میشن و آیا به منافع کشورهای مثل آلمان، مثل فرانسه، مثل انگلیس، منافع اقتصادیشون لطمه میخوره یا نه؟ من فکر میکنم تمام این قضیه برمیگرده به مسئله داخلی، یعنی این یک مصرف داخلی داره، چون مشخصه که آمریکا این رأی رو نخواهد آورد، ولی 65-6 روز به انتخابات مونده. در حقیقت اگر 30 روز برگردیم به سپتامبر 20، در حقیقت شما راجع به 34-5 روز صحبت میکنید به انتخابات آمریکا و این ممکنه یک فرجه بده به کشورهای اروپایی و سازمان ملل که یک جوری پیگیری قانونی کنن و این رو عقب بندازن. ولی من بعید میدونم که این تحریما و این مسئله به این سادگی حل بشه و بعد اتحادیه اروپا یا کشورهای متحد JCPOA برجام 5+1 منهای 1 تن در بدن به این تحریما. آرام اسامی از واشنگتن دی سی، ممنونم از شما. اما اینجا در لندن شاید خبری که دل خیلی ها رو شکوند این بود که کارناوال مشهور ناتینگ هیل امسال برگزار نمیشه که البته با این وضع شیوع کرونا در اینجا قابل پیش بینی هم بود. اما برای اینکه هواداران این کارناوال خیلی هم قصه نخورن، مسئولانش دارن اون رو آنلاین برگزار میکنن. امید حبیبی نیا همکارم و از چهره‌های شناخته شده این فستیوال که همسالم در این مراسم شرکت میکنه اینجا با ماست. تو اینستاگرامت هم دیدم عکسای پارسال گذاشته بودی و خیلی شاکی هستی که امسال برگزار نمیشه. واقعا فرداد، یعنی یکی از قصه های بزرگ بعد از کرونا برای ما که نمیتونیم در این کارناوال شرکت بکنیم، چون میدونید که کار خبر استرس داره. یه جایی که میشه آدم این استرساشو یه کمی کمتر بکنه، یه همچین جاهاییه که خب امسال امکانش فراهم نبود، ولی به هر حال دارن این رو آنلاین برگزار میکنن. قبل از اون که بریم سراغ این، شاید مثلا برای خیلی جالب باشه بدونن که کارناوال ناتینگ هیل اصلا چی هست. امسال 54مین سال این کارناوال هست که خب مصادف شد با اینکه آنلاین برگزار بشه. اولین سالی هست که برگزار نمیشه. موقعی که این کارناوال داشت در واقع سال 1966 شروع شد، همزمان شده بود با جنبش هیپی ها و همزمان با در واقع یک کارناوال کوچکتری که شامل کشورهای کارائیب میشد و اینها در واقع در هم ادغام شدن. یک چهره بسیار شاخصی داره این کارناوال به اسم کلودیا جونز. کلودیا جونز یک روزنامه‌نگار و فعال در واقع رنگین پوستی بود که از آمریکا دیپورت شده بود به بریتانیا به خاطر فعالیت‌های چپگرایانه‌اش و اینکه در واقع گفتن عضو حزب کمونیست هست و بعد اومد توی بریتانیا. اینجا در واقع یه سری اقداماتی کرد، از جمله یک روزنامه برای سیاه‌پوستان راه انداخت و اینها. یکی از کارهای جالبی که کرد همین در واقع پرورش و رشد دادن این کارناوال شد که به هر حال به عنوان یکی از بنیانگذارانش هم اسپرده شد و از اون سال به بعد در واقع این کارناوال داره برگزار میشه. حالا اینکه امسال آنلاین برگزار میشه، آخه با این همه رقص و لباسای پرزرق و برق چطوری به صورت مجازی برگزارش میکنه؟ خب این امسال اومدن گفتن که ما همه اون گروه تقریبا فکر میکنم که یه چیز در حدود 120-200 آمار دقیق نمیدونم، ولی یه تعداد زیادی گروه آمدن و حالا با حامیان مختلف، مثلا سامسونگ هست، شرکت‌های مختلف هستن، اومدن به صورت لایو استریم یا به صورت ویدیویی به صورت مجانی، اغلبش مجانیه، و رقص و آواز و دیجی و همون در واقع موسیقی کارائیب و موسیقی در واقع آمریکای لاتین رو آوردن. نکته جالبش اینه که صادق خان شهردار لندن امروز در واقع در پیام ویدیویی که داد گفتش که ما متاسفیم که این کارناوال که بخشی از فرهنگ در واقع لندن و حتی انگلستان و بریتانیا محسوب میشه امسال برگزار نمیشه، ولی خوشحالیم که برگزار نشدن این کارناوال جلوگیری میکنه از شیوع بیشتر ویروس کرونا در لندن که همین حالا هم علیرغم اینکه در واقع خیلی وضع بهتر شده نسبت به چند ماه گذشته و همین الان هم بعضیا نگران هستن که ممکنه موج دوم برگرده. میدونیم که بریتانیا در واقع بدترین آمار قربانیان و جانباختگان را در اروپا داشت با بیش از 44,000
کشته. بنابراین خیلی‌ها نگران هستن که همچین مراسمی ممکنه که به شیوع بیشتر در واقع بیماری بیانجامه. خیلی‌ها در واقع الان در حال حاضر و با توجه به اینکه یکی دو روز هم تعطیل هستن، این آخر هفته است و بعدش هم بانک هالیدی هست، خیلی‌ها در واقع میگن که حالا خوشبختانه یا متاسفانه هوا هم یک کمی در واقع آفتابی و گرم نیست. خیلی‌ها در واقع نگران این هستن که بعضیا برن بیرون و به بهانه اینکه کارناوال هر سال برگزار میشد بتونن که در واقع در خیابان حضور پیدا بکنن که خب با مقررات ویژه کرونا در تضاد است. ممنونم از تو امید حبیبی همکارم اینجا در استودیو و به این ترتیب ما میرسیم به پایان تیتر اول امشب. تا برنامه بعدی بدرود.